ساختن حسش نی، واسه رفاقت کیسش نی، از عدالت که نصفش نی، قافیه ساختن تو مود خودم هم مهم نی دورم کیه. خیلی وقت فرشته شونه راستم مرخصی من، تسلی دردم اینه که میگذره واسه آدمای دورم عجیبه این قضیه. چند وقتی الا افکارم گمم، هر کسی حتی خودم روی اعصاب کلن، رو ورق آوردن حسش نیست، وگرنه چند وقتیه تو سرم اشعارم پرن. باید بذارم اونا که رفتن برن و نشکنم کسی و حتی اگه شکستن دلمو. باید موقعایی که تاریک دورم دست پیشو بگیرم و خودم ببندم چشمو. نمیشناسم منو دم پشت صورتمو، روحمو باعث میدونم و گاهی روحم منو. تو این شهرم که آدماش همش رو هم منو، ذهن بازم به زمین میدوزه منو. ای دپرس بودن حسش هست، کلامو سرم میکنم، هیچ تفریحی حسش نیست، میشینم کلماتو سرم میکنم. خوشحالی که حسش نی، نفس کشیدن حسش نی، ندارم به این بچه هیچ حسی چون مثل اون حتی فیکش نی. موزیک ساختن حسش نی، رایم نوشتن حسش نی، انقدر حس هیچی نیست، حس همینی که بگم مثل هیچی نیست نی. ای صبح شده ولی خودکارم بس نمیکنه، جز ملودی و ریتم چیزی منو به خودش جذب نمیکنه. تو گوشم فقط پژواک بیته، مثل مرگ شده برای من احساس این که دور میکندش حرفای من، ولی میگم بذار تنها بشم. ندارم حسی الان به تو، تأثیری نمیذاره رو من حرفای تو. خوب بودنم حسش نیست اصلا، بذار برو بشم یه بی‌عصاب گو. رد میشم چون کمن واسم، زیر فشار باس من الماس جم، به فاک رفتش فرصتام. فردا پشیمون نشم کاش من فردا شد، پشیمونی حسش نی، همینطور پریشونی حسش نی. شده نوشتن تراپی واسم، مهدیار دیگه دپرس نی، دیگه دپرس نی. نه داشتی حال کردی آخرشو؟